با نام و یاد خدای مهربان، سلام و عرض ادب و احترام خدمت تک تک عزیزان. بنده سلیمان خسرویان هستم، مدرس و مربی توسعه فردی و نویسنده کتاب قدرت سیال نویسی. میخوام در مورد سیال نویسی و کاربردهاش براتون صحبت کنم. سیال نویسی چیست؟ سیال نویسی یک انتخاب آگاهانه و درست از نوشتن هست. نوشتن یک موهبته. نوشتن به ما کمک میکنه تا با درون خودمون ارتباط برقرار کنیم. تمام رنجی که ما میکشیم از ناآگاهی هست، از ناهوشیاری هست و نوشتن به ما کمک میکنه که ما به آگاهی برسیم، با خودمون ارتباط برقرار بکنیم. ما به خاطر ارتباط زیادمون از طریق حواس پنجگانه با دنیای بیرون کمتر متوجه درونمون هستیم و همین ارتباط بیش از حد باعث غفلت از درون ما میشه و این غفلت از درون هست که همه رنج ها رو به وجود میاره. و حالا سیال نویسی چیکار میکنه؟ سیال نویسی به ما کمک میکنه تا از طریق نوشتن یه ارتباط آگاهانه با درونمون برقرار کنیم. ما باید این رو به خودمون یادآور بشیم که ما دو بعد داریم. نوشتن یک نوع مانترا هست، یک نوع ذکره، یعنی یک نوع یادآوری به خودمون که ما باید به این دوتا دنیا توجه کنیم تا حالمون خوب باشه، تا بتونیم انتخاب درست بکنیم، تا بتونیم تصمیمات درستی بگیریم. و اینجا سیال نویسی هست که میتونه کمک کنه تا ما با خودمون به شفافیت برسیم و به تصمیم گیری درست برسیم. سیال نویسی یک روش رایگان و بسیار ارزان برای غلبه بر خیلی از مشکلات هست و غلبه بر ناهوشیاری که مهمترین مسئله امروز بشر هست. به قول مولانا که میگه که استون این عالم جان غفلت است، هوشیاری مر جهان را آفت است. شما اگه هوشیار بشی دیگه هیچ چیزی نمیتونه شما رو از مسیر رشد و تعالی خارج کنه. یا حق، موفق باشید.